امشب در 24 دیدار تاریخی ولادیمیر پوتین و احمد الشرع در مسکو. رئیس جمهوری سوریه میگه دمشق به همه تعهدات گذشته با روسیه پایبند میمونه. شایعه کناره‌گیری احتمالی استیو ویتکاف نماینده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه. کاخ سفید میگه این اخبار درست نیست. حمله هوایی پاکستان به کابل و قندهار 5 روز بعد از آغاز درگیری مرزی. دو طرف بر آتشبسی 48 ساعته توافق کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری روسیه در دیدار با احمد الشرع رئیس جمهوری موقت سوریه گفته مسکو آماده تقویت روابط با دمشق. آقای پوتین که در کاخ کرملین با احمد الشرع دیدار می‌کرد گفت روابط دو کشور تاریخی و مبتنی بر منافع دو ملته. الشرع در نخستین سفرش به مسکو گفته دمشق به همه توافقات گذشته بین دو کشور پایبنده و پوتین هم به نزدیکی بیشتر بین دو کشور تاکید کرد. از شما برای استقبال از هیئت نمایندگی ما که از بخش‌های مختلف تشکیل شده و توسط معاون نخست وزیر هدایت می‌شود سپاسگزاریم. ابتکارات جالب و مفیدی مطرح شده. ما آماده‌ایم هر کاری لازم باشد انجام دهیم تا آنها را به اجرا درآوریم و همچنین توافق‌ها و تماس‌های منظم از طریق وزارتخانه‌های خارجه ما داشته باشیم. از دیدن شما بسیار خوشحالم. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. باورش سخت سمیرا، اینطور نیست؟ آقای شرع در حالی به کاخ کرملین رفته که احتمالاً چند کیلومتر اونورتر رئیس جمهوری سابق سوریه بشار اسد در مخفیگاهش است. همینطوره، باورش بسیار سخته. برای بنیاد دفاع از دموکراسی ها FDD کسی مقاله‌ای نوشت و گفته بود که این دیدار انگار غیر واقعی است و فقط در خواب میشه چه این چیز رو تصور کرد. هرچند آقای الشرع نشون داده که در تمامی این ماه‌ها مایل هست که با همگان یک گفتگویی رو انجام بده، یک دری رو باز بکنه. میدونیم که حالا با کمک عربستان سعودی در کنار آقای ترامپ قرار گرفت، صحبت کردن، دست دادن. از طرفی میدونیم با اسرائیل به شکل غیر مستقیم مسائلی رو سعی کرد حل بکنه، ولی با پوتین و روسیه از این منظر که همونجا آقای اسد الان هست، کسی که برای سالها امپراتوری خودش رو در کشور سوریه داشت و با آمدن الشرع و سربازانش از اون امپراتوری دست کشید، فرار کرد از همون پایگاه روسی که امروز بسیار راجبش صحبت شد بین پوتین و الشرع. در اینجاست نکته که به هر حال خانه آقای اسد هست در شرایط فعلی، هم او و هم خانه 2 میلیارد دلار پول مردم سوریه که الان در حساب‌های بانکی مربوط به خانواده اسد هست. آقای الشرع پیشتر اعلام کرده بود که خواهان اینهاست، هم خواهان اینه که اسد برگرده اونجا دادگاهی بشه. ماه پیش خیلی روشن و قانونی آمدند سوری‌ها حکم جلب او رو صادر کردند، روشن کردند که موارد اتهامی آقای اسد چه هست و همون 2 میلیارد دلار رو دنبالش بودند که برگرده. اما گذشته از این آقای الشرع خیلی روشن میگه که ما به دنبال این هستیم که روابط اقتصادی و تجاری خودمون رو مشخصا در حوزه انرژی، در حوزه مسائل نفتی با روسیه گسترش بدیم. آن چیزی که بود رو بخوایم ثابت بکنیم، مستحکم بکنیم، نشون بدیم که اونها همه با قوت خودش باقیه و از اونجا به بعد این رو هم گسترش بدیم. بریم بخشی از صحبت‌های آقای الشرع در همین رابطه رو بشنویم. روابط تاریخی قدیمه كما ذكرنا. روابط تاریخی دو جانبه و منافع مشترک ما را به هم پیوند می‌دهد و پیوندهایمان بسیار است. بخش بزرگی از غذای سوریه از روسیه تامین می‌شود و بسیاری از نیروگاه‌های ما به تخصص روس‌ها وابستند. روابط استراتژیک و سیاسی ما چه در سطح منطقه و چه بین‌المللی به شدت با روسیه گره خورده. ما به همه توافق‌های گذشته و این تاریخ غنی احترام می‌گذاریم و در حال بازسازی و بازتعریف این روابط هستیم. بشكل جديد طبيعة هذه العلاقات. این به اون معناست فرداد که هر آنچه که اسد با روسیه امضا کرده امروز برای الشرع همچنان قانونیت داره، مشروعیت داره و بهش استناد میکنن. این رو نمیخوان پاره بکنند و توافقهای جدیدی رو امضا بکنن. راجع به حضور نظامی این بحث بسیار مهم هست. به هر حال میدونیم که کشور روسیه حضور نظامی داشت برای سالها، دهه‌ها در کشور سوریه و 2 تا پایگاه مهم، یکی الحمیم هست همونجایی که گفتم اسد ازش فرار کرد در لاذقیه و دیگری در
خرطوس یک تأسیسات عظیم دریایی اونجا روسیه داره و مایلی که اینها رو نگه داره. کارشناسان روسی میگن که برای این دو آقای پوتین حاضر خیلی امتیاز به الشرع بده. حالا بعد ببینیم که چه امتیازاتی خواهند داد. هیچ چیزی بین این دو امضا نشد. امروز صحبت بسیار شد ولی هیچ کاغذی رو امضا نکردن. این دو پایگاه نظامی بسیار برای روسیه مهم هست، میخواد همچنین اینها رو نگه داره. برای سوریه مایلند که در جنوب اون جایی که یک مقدار با اسرائیل مسئله دارن، میدونیم که به هر حال در بخش حائل مرزی اسرائیل وارد شده در خاک سوریه، اونجا مشکلاتی دارن و در گزارش آمده که شاید الشرع بدش نیاد که نیروی نظامی روسی اونجا مستقر باشه که کمک بکنه به امنیت سوریه. از طرفی میدونیم که در رابطه با همین اسرائیل مایلند که کمک‌های روسیه رو داشته باشن، روسیه رو این وسط میانجی دیگری قرار بدن، افزون بر حالا میانجیگری آمریکا. و در رابطه با مسائل اقتصادی، مسائل مربوط به انرژی، مثلا روسیه بیاد در گسترش میادین نفتی به الشرع و دولت موقت سوریه کمک بکنه. در رابطه با مسائل بهداشت، بیمارستان، تأسیس بیمارستان و همه اینها صحبت شده. وزیر خارجه، وزیر دفاع سوریه بوده اونجا، با همین همتایان روسیه خودشون دیدار کردن. بسیار سفر مفصلی بوده، مسائل مختلفی مورد بحث و گفتگو قرار گرفته. و خب باز برگردیم به ابتدای سخن، بسیار قابل توجه به این خاطر که روسیه در کنار جمهوری اسلامی از اون ستونهای محکم پشت الاسد بود که نگذاشتن که دولت او در جریان جنگ داخلی یا حالا اعتراضات مردمی از هم بپاچه. و الان داریم میبینیم که آقای پوتین آغوش خودش رو باز کرده روی اون کسی که آمد جای اسد رو گرفت و دولت جدیدی رو اونجا پایه‌گذاری کرد. و این نشون میده که به حال روسیه مایل هست که منافع خودش رو پیگیری بکنه. هرچند که امروز پوتین میگفت ما با این کار داریم نشون میدیم که فقط منافع مردم سوریه برای ما مهمه، ولی نشون میده که به هر حال روسیه دنبال اون اهداف خودش در خاک سوریه است و حالا چه اسد چه الشرع چندان برای آقای پوتین به نظر میرسه فرق نکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. از نگاه بسیاری از ناظران سفر احمد الشرع به مسکو برای خاورمیانه به ویژه از نگاه تهران بسیار مهم و حساسه. فراموش نکنیم که روسیه و جمهوری اسلامی سالها از بشار اسد در جنگ علیه شورشیان سوریه حمایت نظامی کرده بودند، هرچند که همین مخالفان حکومت اسد حدود یک سال پیش در سوریه به قدرت رسیدند. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول، و امیر چاهکی، تحلیلگر روابط بین‌الملل از برلین با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما آقایون. با آقای چاهکی شروع میکنم. باورش سخته، عملا دو طرف زمانی در جنگ بودن به واسطه دولت بشار اسد. این چه تصویری به ما میده در مورد نگاه عملگرایانه و پراگماتیک چه در دمشق چه در مسکو؟ سپاس از شما جناب فرهمند. سلام خدمت جناب فرهمند، جناب فرزاد فرهمند، و درود و مردم ایران سرود آرزو میکنم. واقعا تاریخی ترین سفر یک جهادی سابق، تروریست سابق، لیبرال دموکرات مذهبی امروزه که تاکنون هم حتی دست رهبران زنان سیاسی جهان نمیفشارد، ولی بسیار زیرک و باهوشه. ببینید این سفر همکنون برای احمدالشاه ثمره و یک دستاورد سیاسی بود. بنیان سیاسی حاکمیت خانواده اسد در سوریه که داره ویژگی پرتنوع قومی و مذهبی قوم علوی بود و علویان از حامیان شورش‌های بعد از حاکمیت در حقیقت بهرام‌الشهر هستند و پوتین با گفته آقای رئیس جمهور شروع کرد، یعنی یک پیام مشخص داد که حمایتی میکنه از ریاست جمهور مشروع سوریه. از پارلمان در انتخابات سوریه دفاع کرد، در حالی که بسیار پرمسئله است انتخابات فرمایشی سوریه، و در حقیقت میتونه کمک کنه برای هماهنگ کردن با جمهوری اسلامی و عدم حمایت از شورشیان منسوب یا منتسب به علویان و یا منسوبین به بشار اسد. اینجا نکته مهم اینه که در حقیقت جملات پوتین بسیار معنادار بود. جناب فرزاد ببخشید، این که گفت در تمام دوران 80 سالی که شوروی و روسیه حمایت کردن از
حاکمیت سوریه به ویژه روسیه همواره منافع مردم سوریه طرف اصلی بوده. به این ترتیب پوتین مطرح میکنه قبلا منافع مردم سوریه خاندان اسد بوده، امروز در حقیقت خاندان جهادی‌های جدید سابق و لیبرال دموکرات‌های امروزه. تأکیدی که داره بر منافع دو طرفه. اینجا بشار اسد پیام میگیره که سکوت مطلق کنه و من فکر نمی‌کنم که احمدالشهر اصرار جدی داشته باشه برای استرداد، چون اگر قرار جنایات حاکمان بررسیش که باید بررسی بشه، اون وقت جهادیان سابق النصره، جنگجویان افراطی که از چچن، چرکیز و داغستان بودن هم باید بررسی شه. منافع اگر وقت باشه بعداً خواهم گفت، منافع جدی احمدالشهر یک پیام دیپلماتیک به سراسر جهانه، یک توازن نیروی جدید در سوریه. اگه توجه بکنیم اسرائیل تا 40 کیلومتری دمشق آمده، هر جا اسرائیل میاد خارج نخواهد شد. دفاع از مسالمت دروزی که قاطعانه اسرائیل حمایت میکنه و تنها راهی که وجود داره الان برای احمدالشهر این که هماهنگ کنه با اسرائیل از طریق یا پلیس نظامی روسیه که در 2 سال آخر حاکمیت بشار اسد در حقیقت میشه گفت تا حد معینی تونست کمک کنه برای کنترل درگیری ها، و امید به این که ترکیه بتونه هماهنگ کنه با اسرائیل امروز به خاطر تنش مناسبات نیست. این یک سفر همه جوره برد در وهله اول برای حاکمان جدید سوریه است. آقای فرهمند، فقط روسیه نبود که در کنار حکومت بشار اسد بود. بیننده های ما میدونن متحد مهم دیگر بشار اسد جمهوری اسلامی بود. میفهمم که چرا دمشق به دنبال راپروشمان با مسکو هست. کشوری مهم هست، عضو دائم شورای امنیت هست، بسیار تاثیرگذار هست. آیا میشه تصور کرد که همین دیدار رو در تهران یا جای دیگری بین رئیس جمهور ایران و رئیس جمهوری موقت سوریه هم ببینیم، یا فکر میکنید دست ایران کوتاه خواهد ماند از یک رابطه اصلاح شده جدید با دمشق؟ پاسخش یک نه بزرگ است. ببخشید من در آغاز عرض سلامی هم بکنم خدمت شما و جناب چاهکی. عذر میخوام. پاسخش نه بزرگی است، یعنی اینکه هیچگاه من فکر نمی کنم که حکومت جدید سوریه هیچگاه با ایران رابطه خوبی یا رابطه دوستانه‌ای بخواد برقرار بکنه. این تضاد هم به خاطر کینه‌ای که وجود داره نسبت در این سالیانی که جنگ داخلی در سوریه بود و هم که تضاد ایدئولوژیک مانع از چون این چیزی میشه، و این صرف نظر از این است که در تهران چه کسی حاکم باشه، یعنی هر حکومتی در ایران روی کار بیاد و تا مادامی که حکومت سوریه در دست حاکمان کنونیش هست هیچگاه رابطه خوبی با ایران نخواهند داشت. یک نکته‌ای که در اینجا جلب توجه گفتید هر حکومتی که در ایران روی کار بیاد یا هر دولتی؟ هر حکومتی، یعنی به خاطر تضاد ایدئولوژی که در واقع اون تضاد عمیق شیعی به سنی و اون از دید کسانی که الان در سوریه بر سر کار اومدند تفاوتی بین حاکمان ایران و بین مردم ایران وجود نداره. اساساً یک نگاه بسیار منفی نسبت به ایران و ایرانیان در این میان این دولت مردان جدید دمشق هست که این مانع از این خواهد شد که مادامی که این حکومت باشه، صرف نظر از اینکه در تهران چه کسی حاکم باشه، هیچگاه رابطه دوستانه با ایران برقرار نخواهند کرد. یک نکته جالبی که توجه رو جلب میکنه این هستش که همین اخیراً آقای عراقچی گفته بود که ما با ترامپ مذاکره نمی‌کنیم چون کسی است که ما رو بمباران کرده و ما با چنین کسی نمیتونیم مذاکره کنیم. همین آقای شرق بسیاری از همرزمانش در بمباران‌های هواپیماهای روسیه کشته شدند. سالیان سال او و همرزمانش زیر بمباران هواپیماهای روسیه بودند و تلفات بسیاری دادند. همین الان بشار اسد در همون شهری است که این آقای شهر رفته اونجا، یعنی مانند این است که آقای خمینی در سال 58 ما میشد میرفت قاهره، ولی دیدیم که این چیزها یعنی عملگرایی سیاسی که در اینها وجود داره مانع از این نشد که بخوان برن با روسیه دوباره بخوان یک باب رابطه نزدیکی رو برقرار بکنن، حتی رابطه راهبردی، و این خیلی باید مورد توجه کسانی باشه که در ایران دچار یک دوگمه هایی هستن که کاملا با سیاست مغایره.
برای هم سوریه برای روسیه مهمه، هم الان به نظر میرسه که برای آقای شر هم مهمه که بتونه در واقع حامیان خودش رو یا کسانی که بتونن کمکش کنن برای پای گرفتن حکومتش و اینکه سوریه رو بتونه منسجم نگه داره، تخم مرغ‌هاشو همه رو در یک سبد نچینه، بتونه با قدرت‌های مختلفی سر و کار داشته باشه، از همه اونها کمک بخواد. روسیه خیلی مهمه در این میان و بنابراین هیچگاه نمیشینه گیر بده روی موضوع اینکه باید بشار اسد رو با ما تحویل بدید یا اینکه خسارات باید بیاد روسیه جبران بکنه. ممکنه که اینها اسماً مطرح بشه ولی حتما قلباً دنبال چنین چیزهایی نیست و این موضوعات فراموش خواهند شد. برای روسیه دو پایگاهی که داره، پایگاه خمینیم، پایگاه هوایی خمینیم و پایگاه دریایی تارتوس در سوریه مهمه و در مقابل هم آنچه که آقای شرع میخواد از پوتین براش انجام بده این هستش که یکی مسئله بازسازی ارتش سوریه است و دیگر موضوع کردهاست که روسیه حامی کردها بوده در تمام این سالها و الان برای سوریه مهمه که بتونه اگر حمایت روسیه رو هم جذب کنه برای اینکه کردها به جای اینکه بخوان قلمرو خود مختار داشته باشن در حکومت مرکزی سوریه ادغام بشن و این چیزی است که خواهان کمک روسیه است برای اینکه عملی بشه. شاید حتی آقای پوتین بتونه در میانجیگری میان با اسرائیل هم کمکش بکنه برای اینکه الان دست آقای شرع خیلی زیر سنگ اسرائیل و برای اینکه بتونه خودش رو خطر اسرائیل رو از سر خودش رفع بکنه میتونه آقای پوتین با توجه به رابطه نزدیکی که با نتانیاهو داره با اسرائیل داره در این زمینه هم بتونه براش کمک رسان باشه. ممنونم از هر دو شما. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول و امیر چاهکی تحلیلگر روابط بین‌الملل از برلین. دو منبع مطلع به پایگاه خبری میدل ایست آی گفتند که استیو ویتکاف نماینده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه قصد داره از مقامش در دولت ترامپ کناره‌گیری کنه. این تصمیم بعد از اونه که استیو ویتکاف نقش اصلی در میانجیگری آتش‌بس اخیر در غزه ایفا کرد. طبق این گزارش‌ها ویتکاف قصد داره به زودی به فعالیت‌های تجاریش برگرده، هرچند که کاخ سفید گفته کار ویتکاف فعلا برنامه‌ای برای کناره‌گیری نداره. همونطور که گفتم میدل ایست آی گزارشی داده که استیو ویتکاف احتمال داره که از سمتش کناره‌گیری کنه. همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن به ما پیوسته. آرش، چه میدونیم در مورد این گزارش؟ چقدر جدی است؟ واکنش دولت چیه؟ خود آقای ویتکاف هم یک پستی گذاشته از خبرگزاری آنادolu ترکیه هم گزارش داده است، ایشون تکذیب کرده است، گفته است 100% این خبر دروغ است. اون منابعی هم که به میدل ایست آی گفتند ایشون منابع مغرض خوانده است. خانم آنا کلی معاون سخنگوی کاخ سفید هم یکی دو ساعت پیش میدل ایست آی به باد انتقاد گرفت و گفت قبل از اینکه این گزارش سراسر دروغ و جعلی رو بخواهن منتشر کنن بهتر بود با بخش مطبوعاتی کاخ سفید تماس میگرفتن، اونا بهشون میگفتن همچین چیزی درست نیست. منم وقتی این خبر رو خوندم تعجب کردم فرداد، به خاطر که آقای ویتکاف نقش بسیار کلیدی دارد در تمام این مذاکرات که آقای ترامپ دارد انجام میدهد. کلا به طور سنتی معمولا نقش این که مذاکره کننده کی خواهد باشد یا معمولا وزیر امور خارجه آمریکا بوده است یا فرستاده‌های ویژه رئیس جمهوری، مثلا کسایی که در تیم امنیت ملیش بودند. آقای کوشنر و آقای ویتکاف دو نفری هستند که سابقهشون در دیپلماسی قبل از آقای ترامپ تقریبا صفر است، تقریبا که هیچی. تحقیقا آقای ویتکاف که اصلا یک معامله املاکی داشته است و حالا بعداً وارد شده در ساخت املاک انبوه و خب از این طریق با آقای ترامپ خیلی نزدیک بوده، چشم و گوش آقای ترامپ هست. آقای ترامپ ویتکاف رو میشناسد و بهش اعتماد دارد و این نشان دهنده این است که آقای ترامپ بیشتر به خانواده و حلقه دور اطرافیان خودش اعتماد میکند تا به اون حلقه جمهوری خواهان که حالا ما بهشون میگیم بدنه اصلی. این که همچین خبری آمد بیرون و گفت ویتکاف کناره‌گیری میخواهد بکند، درسته که ایشون فرد ثروتمندی است و هزار یک بیزنس دیگر دارد، احتمالاً هم وقت بسیار زیادی گذاشته است با آقای ترامپ خدمت کرده، به دفتر ریاست جمهوری به این کشور خدمت کرده، ولی زندگی خودش رو هم دارد. اون بخش خب هنوز آقای ویتکاف چند روز پیش داشت صحبت میکرد، میگفت مراحل بعدی توافق مانده است. به خبرنگاران رو کرد، گفت من و جرد از همون ثانیه‌ای که حماس توافق کرد در مورد فاز اول پیمان صلح آقای ترامپ در غزه دنبال کار مراحل بعدی و فازهای بعدی بودیم
و اینکه این گزارش ناگهان اومده بود بیرون به نوعی در تناقض است با همه اینا، ولی خب به هر جهت تکذیب کردن کامل. آقای ویتکاف به نظر میاد خواهد بود، غیر از اون صحبت‌هایی که در مورد نقش‌هایی که با آقای ویتکاف و کوشنر داده می‌شود. الان این بزرگترین موفقیت ویتکاف بوده است در 9 ماهی که در عالم سیاست سابقه دارد. فرداد با خیلی ملاقات کرده است که تا قبل از اون اصلا شاید نمیشناختن ایشون رو. با پوتین دیدار کرده است، عباس عراقچی دیدار کرده است. این افرادی بودند که از بدنه اصلی دولت آمریکا شناخت دارند یا میشناسنشون. دیپلمات‌های قبلی جناب ویتکاف رو نمیشناختن و الان آقای ویتکاف تبدیل شده است به یک مهره کلیدی در دولت ترامپ. به نظر نمیاد به این سادگی بشود ایشان رو جایگزین کرد، یکی دیگر آورد. و بعد هم پاسخ‌ها در موردی که فاز بعدی چه خواهد بود، نقش ایشون در مذاکرات با جمهوری اسلامی چه خواهد بود، نقش جرید کوشنر چه خواهد بود و اینکه بعد از اینکه مسئولیت‌ها اضافه تر می‌شود به این افراد، فشارها چقدر بر اونها اضافه خواهد شد. اینها پرسش‌هایی است که پاسخ اونها رو احتمالاً به زودی خواهیم فهمید. ممنونم از سوالش. علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی هم از اورنج کانتی به ما پیوسته. آقای کیان، از منظر آقای ویتکاف میتونم بفهمم نه سن و سالش طوری است که خیلی سودای فعالیت‌های بیشتر در دولت داشته باشه، نه نیاز مالی داره، آدم متمولی است و کلی کسب و کار داره، اما برای دولت آقای ترامپ او به نظر میرسه که نقش بسیار کلیدی داشته در بسیاری از مذاکرات. هرچند حالا بخش اول این توافق غزه به نظر میرسه که به نتیجه رسیده، اما پرونده های باز کم نیست، از روسیه بگیرید تا وضعیت ایران و حتی ادامه ترمیم اوضاع در غزه. چقدر فکر میکنید که آقای ترامپ به این راحتی ها اگر هم او بخواد بره اجازه خواهد داد که دولت رو ترک کنه؟ با درود به شما و بینندگان و شنوندگان بسیار محترم شما. ببینید فرداد، فکر میکنم مشکلی که پیش آمده اینی که آقای ترامپ یک تحولی ایجاد کرده در دیپلماسی که میتونیم بگیم نه اینکه بی سابقه باشه، ولی نتایجش بدون شک بی سابقه است. و خب کسانی که مخالف سیاست‌های آقای ترامپ هستند یا کسانی که از همین الان شروع کردن به تخریب سیاست‌ها و شخصیت آقای ترامپ، البته بهانه‌های زیادی هم دارن، نه اینکه همه آنچه را که از او انتقاد میکنن بی ربط باشد. ولی ببینید آقای ترامپ این تحول رو به این صورت ایجاد کرده که از قالب دیپلماسی عمومی استفاده میکنه که البته در زمانی که دولت در تعطیلی به سر میبره و در حقیقت ماشین دولت خاموش شده خیلی میتونه موثر باشه، چون اینا دولتی نیستن، از خارج از قالب دولت به زمینه دیپلماسی میان و بسیار موفق هم بودن. خب دشمنان ایشان میگویند که نه، شما نمیتونید دیپلماسی عمومی رو به دیپلماسی خصوصی تبدیل بکنید، یعنی که اشخاص اگر که زندگی خودشون داشته باشن. خب آقای ویتکاف یک ثروت قابل توجهی، مجله فوربس میگه که ایشان 2 میلیارد دلار ثروت داره و به هر حال کار میکنه. پسرش حتی شراکتایی با ادعا میکنند که شراکتی با پسران آقای ترامپ داره و این تداخل رو بهانه میکنن که سرعت آقای ترامپ رو در اجرای سیاستاش با این نوع کار، با این نوع تحول متوقف بکنن. ولی من باورم این هستش که آقای ویتکاف اونطور عمل میکند که حتما بین مسائل خصوصی و تجارت شخصی دیوار میگذارد. ولی همینی که گفتیم باید بگیم که سرمایه‌گذاری هایی که ادعا میشه از طرف امارات متحده عربی در بعضی از تجارت ها انجام شده، خب نگران میکنه آدمو دیگه، نگران میکنه که آیا سیستمی هست که وجود داشته باشه که بین این خطوط کنترلی داشته باشه، نکنه که پس فردا هم جمهوری اسلامی در مذاکرات با یه تمهیدی در یک جایی. خب باستی مواظب اینها بود. یعنی آقای ویتکاف شخص درستکاری است، ولی اگر کنترلی روی سیستم نباشد، اینجور استفاده از دیپلماسی عمومی میتواند به دیپلماسی خصوصی تبدیل بشود که مشکل‌زا خواهد بود. و نه، به نظر من آقای ترامپ به این گونه اتهامات توجهی نمی‌کنند و دیدیم در موارد دیگر هم دیدیم که پشت کسانی که برای او خدمت کنند میستد قرص و محکم. نه، من فکر نمی کنم که چنین احتمالی
وجود داشته باشه اخیراً. ولی خب همیشه میدونید رسانه ها آنچه را که میگویند همیشه آن چیزی نیست که هست، آن چیزی است که رسانه ها تصمیم میگیرن، حالا درست غلط یا اینکه حقیقت یا دروغ یا مخلوطی از این دوتا، این دیگه کنترلش دست شنونده و بیننده نیست بلکه دست رسانه هاست و میبینیم که این هم نمونه ایست. یعنی چطور ممکنه فرداد یه رسانه‌ای یک دروغ بزرگ رو، من داشتم به آرش علایی گوش میکردم، واقعا درست میگه، یک دروغ بزرگ از کجا اینها رو در میارن واقعا مشکله، فهمیدنش مشکله فرداد. ولی آقای کیان در این مورد خاص میشه تصور کرد دیگه، برای اینکه آقای ویتکاف فعالیت تجاری گسترده‌ای داره و شما شاید بهتر از هر کسی دیگری بدونید که فعالیت‌های دیپلماتیک این چنینی که سوار جت بشید یه روز در خاورمیانه باشید، فردا در مسکو باشید، برگردید به واشنگتن دی سی، چقدر انرژی میبره، اونم در این سن و سال. کار هر کسی نیستش که بتونه کسب و کارش رو بذاره کنار، وارد دنیای دیپلماسی باشه، به خصوص اگر کار اصلیتون این نبوده باشه. از این منظر نمیشه تصور کرد که آقای ویتکاف بگه خیلی خوب، من بزرگترین چیزی که به دنبالش بودید توافق غزه رو به دست آوردم دیگه، حالا وقتشه که برم دنبال کار و زندگی خودم. بسیار محتمله، ولی سوال شما اگر بتونم تکرار کنم این بود که فکر میکنید که آقای ترامپ اجازه میدهد، یعنی موافقت میکند، چون اگه آقای ویتکاف نخواد که این کار رو انجام بده مسلما با توجه به رابطه‌ای که با آقای ترامپ داره و انجام نمیده. ولی سوال شما این بود که آیا آقای ترامپ پشت ویتکاف را خالی میکند یا اینکه حالا با استعفای او موافقت میکند؟ به نظر من خیر، برای اینکه ایشان موفقیتش رو ثابت کرده با همون مدل خودتون. یادتونه اولا میگفتن که ایشان خیلی نرمه و این کاره نیست و تجربه نداره و اینا. ببینید بزرگترین موفقیتی که در دیپلماسی میشه اصلا بهش اشاره کرد، حالا برای یک روز هم که باشه، بزرگترین موفقیت رو همین آقای ویتکاف به دست آورد. و ما میگفتیم نگید این حرفا رو، نگید که ایشان بی تجربه است. ایشان در نیویورک معامله کرده، ایشان در نبرد بزرگ معاملات، نیویورک محل المپیک از دید مقایسه در هر جای دیگه ای. یعنی مشکله اونجا موفق شدن در نیویورک یعنی موفقیت واقعی در المپیک تجارت و معاملات. ممنونم از شما بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا. در حالی که رسانه‌ها در روزهای گذشته از نهایی شدن مصوبه‌ای در دولت خبر دادند که بر اساس اون قیمت بنزین بیشتر میشه، اما سخنگوی دولت ساعتی پیش در حاشیه جلسه کابینه گفت چنین مصوبه‌ای رو ندیده. فاطمه مهاجرانی در این حال به رسانه‌ها گفته برنامه فعلی دولت متوجه تغییر قیمت بنزین مازاد بر سهمی است. دولت در واقع هر کاری هم که بخواد انجام بده، اولا هیچ پنهان کاری در مورد این موضوع نخواهد داشت. حتما با مردم خیلی مستقیم و راحت صحبت خواهد کرد. نکته دیگر این هستش که حتما موضوع معیشت مردم و جلوگیری از اثراتی که وجود خواهد داشت حتما بررسی میشه. هیچ کدام از ما مایل نیستیم که فشاری وارد بشه. اگر میخواد کاری صورت بگیره روی سهمیه معمول مردم نیست، روی بقیه در واقع سهمیه های اضافه‌ای هست که وجود داره. من به عنوان سخنگوی دولت مصوبه‌ای در این مورد ندیدم، ولی موضوع اصلاح قیمت بنزین در راستای رفاه مردم موضوعیه که سالهاست مطرحه. در همین رابطه امیرحسین ثابتی نماینده مجلس هم با اشاره به افزایش قیمت‌های حامل‌های انرژی از برنامه دولت برای افزایش چند برابری قیمت بنزین انتقاد کرد. الان بحث سنرخی شدن بنزین داره جدی میشه. همونطوری که آوردید بحث LPG رو گرانسازیش رو انجام دادید در خفا که من از هیئت تطبیق میخوام اینو رد بکنه چون غیر قانونی هستش. بحث سنرخی شدن بنزین هم هستش، اونم چند درصد، نمیدونم 300%، 400%، 500%. میخواید من این کشور رو به هم بریزید، اومدید کشور رو اداره بکنید، نه که به مردم فشار بیارید، در حالی که راههای غیر قیمتی وجود داره. اگرم میخواین فوقش گرون بکنید 10%، 15%. الان برید جلو قاچاق سوخت رو بگید. ما پمپ بنزین داشتیم که در ماه یک نفر بالا 1 میلیارد تومان تراکنش مالیش بوده اونجا. یعنی این غیر از قاچاقه. خب برید جلو اینا رو بگیرید. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ما. آقای ماشینچیان، دیر و زود داره ولی چاره‌ای دولت نخواهد داشت جز افزایش قیمت‌ها، نه؟ درود بر شما. دقیقاً همینطوره.
به باور من اون چیزی که ما قبلا پیش بینی می‌کردیم این بود که دولت تا پاییز امسال مهلت داشت تا راجع به قیمت بنزین تصمیم بگیره. به نظر میرسه که این تصمیم گرفته شده، تصویب هم شده و ابلاغش هم کردند. این که سخنگوی دولت هم خیلی با دقت داره میگه که من چون این مصوبه‌ای رو ندیدم، به این معنا نیست که لزوما چون این مصوبه‌ای وجود نداره. در صحبت‌های قبلی که از دولت بیرون آمده بودم این تکذیب نشد وجود این مصوبه. در صحبت‌های این خانم هم دوباره تکذیب نشد، صرفاً ایشون ندیدند. من تردیدی ندارم که این قضیه رو پیش خواهند برد. صرفاً واقعیت اینه که در سال جاری که توش به هر حال سران سپاه قلقم شدن و کشور وارد جنگ شده و بمباران شده و رفع تحریم‌ها از دستور کار خارج شده و تحریم‌های شورای امنیت برگشته و فشار حداکثری تشدید شده، پای حکومت روی پوست خربزه است، امکان افزایش قیمت بنزین رو در سال جاری ندارند. عملاً این رو چنان که خود مسئولان حکومت در طول همین چند روز گذشته هم بهش اشاره کردند، در بودجه سال آینده این در دستور کار دولت قرار داره. در نتیجه من معتقدم که این مصوبه اتفاقاً حقیقی، واقعی و در دستور کار دولت هم دارن برنامه‌ریزی میکنن. چیزی که در این مصوبه آمده این است که دولت تا پایان آذر امسال مهلت داره برای اینکه بسترهای لازم رو فراهم کنه و تا آذر ماه سال آینده، تا آذر 1405 فرصت داره برای اینکه این بحث سهمیه جدید و چارچوب جدید رو اجرا کنه. بنابراین حدود 1 سال یا 1 سال و اندی برای دولت مهلت پیش بینی کردن برای اجرای این سیاست. حالا اینکه کی کلیدش رو میزنن، کی آغازش میکنن، اون رو با همین فرایندی که ما قبلا هم بارها و بارها دیدیم دیگه، که ابتدا یه چیزی اعلام میشه، تکذیبش میکنن، دفعه دوم مطرح میشه، به مرور این مودوس آپرندی امو دولت ایران، متاسفانه دولت جمهوری اسلامی در ایران همینه که با تعارف و با چرخوندن لقمه دور سرشون به مرور این رو سعی میکنن که بر جامعه مطرح کنن و جا بندازن. در ایران این موضوع افزایش قیمت بنزین به کرات گره خورده به موضوعات امنیتی و اعتراضات سراسری. چقدر فکر می‌کنید از اون منظر حکومت ممکنه نگران باشه و چه عواقبی میتونه براش داشته باشه فراتر از عواقب معیشتی؟ قطعاً این بزرگترین نگرانی حکومته. اگر این نگرانی وجود نداشت تا به حال این سیاست رو بارها و بارها اجراش کرده بودن. اما اون چیزی که در این مصوبه اخیر دیدیم تا حد زیادی به ما نشون میده که حکومت داره چی فکر میکنه. مسئله اول این که این سهمیه بنزین رو دارن تبدیلش میکنن به یک سهمیه ریالی. موضوع بعدی اینه که قیمت گذاری بنزین رو، یعنی تا الان فرمول بندی قیمت بنزین نسبتاً سرراست بوده، این رو الان دارن پیچیده‌اش میکنن. بالاخره وقتی از دانشگاه شیکاگو ما وزیر اقتصاد وارد میکنیم که اثر انگشت و رد پاش همه جای این سیاست دیده میشه، به اینجاها میرسیم در نهایت. الان توی سیاست جدید، فرمول بندی جدید، قیمت بنزین اهمیت چندانی نداره، چون در نتیجه سیاست جدید از این به بعد قیمت بنزین هر سال افزایش پیدا خواهد کرد، متناسب نرخ تورم افزایش پیدا خواهد کرد. یعنی دولت داره خودش رو برای تورم‌های بالاتر آماده میکنه و برای خودش منفعت ایجاد میکنه در تورم‌های بالاتر. ضمن اینکه خب نرخ بنزین عملاً میخوام بگن فرمول بندی رو چنان پیچیده کردند، هزینه‌های پنهان بهش اضافه کردن. مثلا اینکه قیمت بنزین رو هر چقدر که تعیین کنن، وقتی شما میخواید کارت بکشید و پولش رو پرداخت کنید، رقم نهایی بیشتر میشه. پول اضافه بابت چیه؟ بابت حمل و نقل بنزینه، بابت هزینه جایگاه، بابت مالیات. یعنی اینها رو جدا کردن از قیمت نهایی بنزین و نتیجه و براینده اینه که این رو دارن، بنزین رو میخوان در آینده به صورت سیاست پختن قورباغه به مرور اجراش کنن. ممنونم از شما. محمد ماشینشیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی و اقتصاد در دانشگاه پیتسبرگ از پنسیلوانیا. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. دقایق پیش هواپیمای پیت هگست، وزیر جنگ آمریکا، در راه بازگشت از نشست وزرای دفاع ناتو به دلیل ترک شیشه کابین مجبور به فرود اضطراری در بریتانیا شده. گزارش شده فرود هواپیما در بریتانیا بدون مشکل انجام شده و همه سرنشینان از جمله هگست، وزیر جنگ، سالمند. برگردیم به خبرهای اصلی برنامه. سازمان حقوق بشری کارون گزارش داده حسن ساعدی، فعال مدنی در اهواز، چهارشنبه 23 مهر ماه بر اثر شکنجه شدید در سلول‌های اداره اطلاعات اهواز کشته شده. بنا به این گزارش به خانواده ساعدی گفته شده که دلیل جان باختن فرزندشون ایست قلبی بوده، در حالی که خانواده ساعدی تاکید می‌کنند حسن ساعدی از لحاظ جسمانی سالم بوده.
در رسانه‌های اجتماعی هم تصاویری از لحظات بازداشت حسن سایدی توسط ماموران امنیتی جمهوری اسلامی منتشر شده. برادرش علی سایدی میگه برادر 34 سالش در زمانی که تحت شکنجه در بازداشت اداره اهواز بود کشته شده. حسن سایدی علی سایدی برادر حسن سایدی از نشویل در آمریکا همراه ماست. آقای سایدی خیلی ممنونم که در این شرایط دشوار دعوت ما رو قبول کردید. چه میدونیم چه اتفاقی افتاده دقیقاً؟ سلام آقای فرخزاد، خدمت شما و خدمت همه همکاران عزیزتون و ممنون از این فرصتی که در اختیار من گذاشتید تا بتونم صدای برادرم که در زندان در سلول‌های انفرادی وزارت اطلاعات کشته شده رو من به خدمت مردم عزیز برسونم. واقعا درک این که آدم در سلول‌های انفرادی اداره اطلاعات چی میکشه واقعا سخته. من خودم به شخص نزدیک 23 ماه در وزارت اطلاعات در سلول‌های انفرادی اداره اطلاعات اهواز تحت شکنجه و بازجویی قرار داشتم. خب نگاه کنید، جریان قتل برادرم، کشته شدن برادرم تقریبا میشه گفت که نیاز به یه خورده بازگشت به گذشته رو داره. اگه اجازه بدید و وقت کمی ممکنه حالا یک کمی عدالت پیدا کنه که من بتونم قشنگ توضیح بدم. من زمانی که به ایالات متحده آمریکا رسیدم، 1 سال از رسیدنم به ایالات متحده گذشته بود که پدرم به وزارت اطلاعات اداره اطلاعات اهواز فراخوانده میشه و از او خواسته میشه که به من پیشنهاد همکاری با اداره اطلاعات اهواز بدم. پدرم با توجه به شناختی که از شخصیت من داره همونجا پاسخ میده که من علی رو میشناسم و مطمئنم که این درخواست شما رو قبول نمیکنه و به خصوص این که شما 13 سال به اون ظلم کردید، 13 سال اون رو در زندانهای شیبان، کارون و سپیدار گذاشتید که به سر بره. واقعا مظلومانه. در نهایت وزارت اطلاعات، ماموران اداره اطلاعات به پدر من میگن که این راه حلی وجود نداره. در واقع این فقط یک راه حلی بایستی با ما همکاری کنه و اگر همکاری نکنه فشار زیادی به خانوادهش که شما باشید وارد خواهد شد. پدرم بعد از اینکه برمیگرده خونه با من تماس میگیره و میگه که جریان اینطوریه و همچین درخواستی از تو دارن. من اتفاقا 2 یا 3 روز بعدش به FBI، اداره FBI ساکرامنتوی کالیفرنیا مراجعه کردم و این موضوع رو در جریان گذاشتم که واقعا سپاسگزار بودن از این که من همچین اطلاعاتی رو بهشون دادم، همچین درخواستی از من شده بود. همون روزش من گفتم که پدر جان، اگر بار دومی شما رو احضار کردن به وزارت اطلاعات اداره اطلاعات، شما هیچی نگید، فقط وایسی رو که الان من خدمت شما میفرستم همونو به سمع بازجویای وزارت اطلاعات برسونید و همون کفایت میکنه. در اون وایس مسیج من قشنگ به ماموران اداره اطلاعات گفتم که نه تنها اذیت و فشار آوردن بر خانواده من، بلکه اعدام تک تک افراد خانواده من باعث نمیشه که من برای اداره اطلاعات جمهوری اسلامی مزدوری یا مخبری بکنم و واقعا پافشاری کردم. بعد از اون نزدیک 2-3 مرتبه پدرم احضار شد و پدرم 2 مرتبه سکته قلبی داشت، 3 مرتبه آنژیوگرافی انجام داده بود. فشار زیادی بهش وارد میشد چون با چشم بند وارد اداره اطلاعات میشد، کسی رو نمیدید و واقعا مورد فشار زیادی قرار میگرفت. بعد از اون پدر من فوت میکنه به علت تنها سکته قلبی بر اثر اون فشارهایی که بهش وارد می شده. ولی من نمیتونستم چیزی بگم، صدامو به جایی برسونم، چون بازم میترسیدم که به خانواده‌ام بازم فشار بیاد و مورد آزار و اذیت قرار بگیرن، تا اینکه در نهایت نوبت به برادرم میرسه و برادرم بازداشت میشه. اداره آگاهی استان وارد عمل میشه، ایشون رو دستگیر میکنه. بامداد سه‌شنبه 22 و بعد از 2-3 ساعت حضور در اداره آگاهی اهواز، اداره اطلاعات اهواز وارد عمل میشه و ایشون رو میبره و دقیقا روز بعد صبح
خانواده‌ام تماسی رو از اداره اطلاعات دریافت میکنن که حسن ساعدی به دلیل سکته قلبی فوت کرده و جنازه ایشون در بیمارستان گلستان وجود داره. برادر من کاملا سالم، جوون هست. همه دوستان، همه نزدیکان قشنگ میدونن که ایشون از لحاظ جسمانی، از لحاظ روانی فردی بسیار شاد، سالم و هیچ مشکل جسمی، روانی و هیچ مشکل قلبی از مشکل قلبی رنج نمی برد. و واقعا من دیگه به قول معروف خانواده من کلا از هم پاشیده شده. بر اثر اون فشارها مادر من از سرطان سینه رنج می برد و الان از سرطان رحم و ممکن هست که سرطان به ستون فقرات مادرم زده باشه. تا 2-3 روز دیگه فکر کنم که مادرم عمل جراحی خواهد داشت و کلا خانواده من به دست جمهوری اسلامی از بین رفت و واقعا من دیگه کسی رو ندارم به غیر از مادرم که مطمئنم مادرم هم 2-3 ماه دیگه بیشتر دوام نمیاره، چون واقعا اوضاعش بسیار سخت است. آقای ساعدی، بی نهایت متاسفم، شرایط بسیار دردناکیه. خیلی ممنونم که در این وضعیت دشوار با ما صحبت کردید. علی ساعدی، برادر حسن ساعدی از نشویل در آمریکا، با ما، و عذرخواهی هم میکنم به خاطر کیفیت بد ارتباطیمون. پاکستان میگه به مواضعی در کابل و قندهار حمله هوایی کرده. ارتش پاکستان هدفهای حمله در کابل رو مخفیگاه گروه تحریک طالبان پاکستانی اعلام کرده. همزمان پاکستان و طالبان گفتند با برقراری آتشبس موافقت کردند. درگیری ها میان طالبان و پاکستان از بامداد چهارشنبه در اسپین بولدک قندهار شدت گرفت. دو طرف در روزهای اخیر دست کم در 8 منطقه مرزی درگیر شدند. همکارم رازی دانش از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. رازی، درباره وضعیت فعلی درگیری چه میدونیم؟ فرداد، شاید کمتر از 12 ساعت پیش بود که آخرین انفجارها در شهر کابل اتفاق افتاد، در منطقه تایمنی، جایی که تقریبا میشه گفت در شمال غرب کابل قرار داره و مردم گفتن مناطق مسکونی هدف قرار گرفته شدن. طالبان همین مسئله رو تایید کردن، اما پاکستان میگه مناطقی رو هدف قرار گرفته که فرماندهان تحریک طالبان پاکستانی TTP در اونجا موقعیت داشتن. منابع درمانی در کابل گفتن که 5 نفر زخمی شدن و حدوداً 5 نفر کشته شدن و حدوداً 40 نفر زخمی شدن. چند ساعت قبل از این حملات در کابل، اسپین بولدک، یکی از ولسوالی‌های قندهار در مرز افغانستان و پاکستان، هم مورد حمله هوایی قرار گرفته. طالبان اونجا رو گفتن که حدوداً 100 نفر زخمی شدند و حدود 12 نفر کشته بر جای گذاشته. باز هم ارتش پاکستان گفته که ما این آتش رو به خاطر این گشودیم که دیدیم طالبان افغانستانی از آن سوی مرز و همچنین TTP هم از آن سوی مرز به روی ما آتش گشودن و در واقع حمله‌ای که ما انجام دادیم در واقع واکنشی بود به این حمله. امیرخان متقی درباره حمله‌ای که در کابل صورت گرفته بود گفت که این حمله، در ابتدا گفته بود این حمله فقط یک انفجاری است از یک تانکر حامل مواد سوختی، اما بعداً تایید کردند که در این حملات غیر نظامیان کشته شدند. برمیگردیم اگر به گذشته این اتفاق این بود که روز شنبه اولین بار یک درگیری سنگین در مرز اتفاق افتاد. طالبان گفتن ما حدود 100 نفر زخمی رو داشتیم در این حملات پاکستان علیه مرزهای افغانستان، ولی بعد از اون به واسطه وساطت کشورهای مثل عربستان سعودی، قطر، آتش کمی آهسته تر شد، ولی بعد دوباره در روز چهارشنبه که امروز باشه در مرزها دوباره این آتش بین دو طرف گشوده شد. سازمان ملل گفته ما با نگرانی این اتفاق رو دنبال میکنیم. زلمه خلیزاد گفته که امیدواریم آتش بسی که فعلا بین دو طرف برگزار شده باعث بشه که ما به یک مسیر دیپلماتیک قدم بگذاریم. طالبان گفتن که ما این آتش بسی رو که شاید الان حدود 6 ساعت از اون میگذره و یک آتش بس 48 ساعت هست رو گفتن ما به درخواست پاکستان قبول کردیم و پاکستان هم گفته ما این کار رو به درخواست طالبان انجام دادیم. گویا تصور برای اینه که دو طرف نمیخوان درگیری بیشتر از این ادامه دار بشه. ممنونم از تو همکارم رازی دانش از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.